با سلام، به برنامه امروز سخن من خوش آمدید. در این برنامه شما سوالات خود را در مورد افراد تصمیم گیر در اروپا از ما خواهید پرسید. اسم من الکس تیلور هست و سعی خواهیم کرد به سوالات شما از مسئول هیئت مدیره جشنواره کن تیری فرمو پاسخ دهیم. تیری فرمو سلام. سلام. اول از همه یک کلمه راجع به سینمای اروپا بگوییم. آیا شما روند جدیدی در سینمای اروپا دیده اید؟ سینمای اروپا در چه حالی است؟ ما هنوز در اروپا سینمای پرقدرت، پر انرژی و سنتاً متعهدی داریم. چرا سینمای ما فوق‌العاده قدرتمند است؟ چون مدت هاست که متخصصان، خریداران، فروشندگان، توزیع کنندگان و تولید کنندگان ما با سرتاسر دنیا در تماس هستند و با دستاوردهای آنها به ایتالیا و اسپانیا و فرانسه برمیگردند و به همین دلیل ما واقعا خوشحالیم که آنها در سینمای اروپا و اینجا در جشنواره کن هستند. آیا از کشورهای اروپایی که در حال پیشرفت هستند نکاتی جالب یا شگفت‌آور بین هزاران فیلمی که مشاهده کردید هست؟ بله، همیشه هست. برای مثال کشور رومانی که با نسل جدیدی از کارگردانانی همانند کریستیان مونگیو که برنده جایزه نخل طلای 2007 است روبروست. همچنین عزم دستاندارکاران کشور برای کمک به سینما. مجارستان هم کشوری است که با ترکیبی از فیلمسازان کهنه‌کار و جدید در حال شکوفایی خاصی است. آقای فرمو، یکی از بینندگان یورونیوز به نام فردریک از شما سوالی دارد. سلام آقای فرمو، میخواستم بدانم نظر شما در مورد این همه ستاره بازی هایی که امروز در فستیوال میبینیم به جای ذات اصلی آن یعنی سینما چیست؟ آیا زیادی ستاره نمیآورید؟ خیر، ما نه زیاد ستاره داریم نه زیاد سینمای فرهنگی. همه اینها برمیگرده به یک نوع مناقضه اسکیزوفرنی یا هر اسم دیگری که می‌خواهیم. در هر صورت ما هم باید خیلی درخشان باشیم، هم خیلی فرهنگی. چرا که سوال بعدی میتواند این باشد که شما فکر نمی‌کنید که فستیوال کن زیادی فرهنگی شده و کمتر در دسترس عوام است؟ در واقع ما هر دوی اینها هستیم و هر دو از ستون‌های اصلی فستیوال هستند: ستاره‌های فریبنده و هنر سینما. دو ستون دیگر، یکی بازار و متخصصان سینما و دیگری آشکاراً رسانه‌ها، منتقدان و روزنامه‌نگارانند. یک سوال دیگر از طرف برونو در ایتالیا. آیا فستیوال به اندازه کافی به ترویج سینمای قاره‌های دیگر می‌پردازد؟ Mi sembra che ci sono dei cinema molto interessanti soprattutto in Asia e in America Latina. Mi piacerebbe che si parlasse di più di questo. È possibile? فستیوال کن خیلی از فیلم‌های آمریکای لاتین سخن گفته. از برزیل تا مکزیک، از شیلی تا آرژانتین یا ونزوئلا، همیشه فیلم‌های آمریکای لاتین در فستیوال هستند. همانطور برای آسیا، هیچ عامل دیگری به اندازه این فستیوال به سینمای آسیا، به کره، به مالزی، فیلیپین، تایلند و سنگاپور کمک نکرده. می‌خوایم نشان دهیم که این جشنواره و سینمای جهان را نباید به گونه‌ای به یک جدل میان اروپا، هالیوود کاهش داد. دیوید از اسپانیا هم یک سوال از تیری فرمو دارد. چرا فقط یک فیلم از آمریکا در رقابت‌ها حضور دارد؟ بله، معمولاً تمایل کمتری به فیلم‌های آمریکایی در رقابت‌ها پیدا می‌شود. توضیح بسیار ساده است. از 30 سال پیش آمریکایی‌ها فیلم‌های متعددی برای نوجوانان و برای عموم مردم می‌سازند، ولی شاید کمتر به حاشیه‌ها یا به نویسنده‌ها اهمیت می‌دهند. و زمانی که در دهه 70 رابرت آلتمن، جری شاتزرگ یا مارتین اسکورسز آمدند، موفق به کسب نخل طلایی شدند.
امروز مسئله بسیار دشوار شده و من فکر می‌کنم که شاید در کنار بازیگرانی مثل براد پیت، شان پن و رابرت دونیرو می‌توانیم ایده‌های خاصی از سینما پیدا کنیم که گاهی اوقات استودیوها و تولید کنندگان به خاطر مسائل مالی یا ملاحظات بازار از دست دادند. صریح‌تر بگویم، آنها مجبورند فیلم‌های مورد علاقه عموم بسازند، نه اینکه فستیوال برای عموم نباشد. ولی هنگامی که شما در رقابت‌ها هستید، بدیهی است که باید با یک کیفیت خاصی بیایید که این شرط در فیلم‌های آمریکایی به دشوار دیده می‌شود. از کن به پاریس می‌رویم با سوالی از برونو. میخواستم بدونم که شما تا چه حد با برندگان جشنواره در توافق بوده اید و اگر آن انتخاب مورد علاقه شما نبود چه میکردید؟ نه خیر، ما نمیتوانیم حرفی بزنیم. هیئت منصفه کاملا مستقل عمل میکند. علاوه بر این که ما یک جلسه در آغاز جشنواره و یک جلسه در پایان جشنواره داریم. ولی برای تصمیم گیری نهایی هیئت منصفه نشستی جداگانه دارد که در آن به طور مستقل برندگان را انتخاب میکند. در طول جشنواره هم و طی نهار و شام یکدیگر را میبینیم، اما هیچ کس صحبتی در مورد انتخاب رقبا نمیکند و من نه تنها به خودم این اجازه را دهم که در مورد این فهرست نظر دهم، بلکه اصلا نظری ندارم. هیئت منصفه صالح برای نظر دادن است و معمولا رأی آنها به خوبی منعکس کننده دیدگاه‌های مختلف جشنواره است. حتی وقتی که عدم توافق وجود دارد، چرا که 20 فیلم وجود دارند و به سختی میتوان 7 جایزه تعیین کرد و سخت‌تر از آن فقط یک فیلم برای نخل طلایی انتخاب می شود. به همین خاطر باید به اصل استقلال فکری و انتخاب هیئت احترام گذاشت. و اکنون سوال بیننده‌ای در شهر لیون. کن چه فرصتی به مبتدیان جوان می‌دهد و آنها را چگونه در این جشنواره سینمایی که به نظر می‌رسد عمدتاً در دست افراد شناخته شده است شرکت می‌دهد؟ Oui, non, il est faux de dire que Cannes ne fait que consacrer des gens déjà connus. Ça fait partie. نه خیر، این نادرست است که میگویند که جشنواره کن تنها وقف مردم شناخته شده می شود. این یک کلیشه است. از این مسائل زیاد هست. برای مثال اگر شما دو انتخاب رسمی فستیوال را بگیرید، این دو فیلم اولین فیلم ساخته شده کارگردان هستند. اگر شما تمام فهرست را بگیرید، در کل 6 یا 7 فیلم اولین کار هستند، به اضافه دوربین طلایی و پاداش‌ها به مدارس و بنیاد فیلم و فیلم کوتاه. همچنین در مورد طرح برنامه‌ای به نام گوشه فیلم کوتاه و یک سری کمک به فیلمسازان، نویسندگان و تولید کنندگان جوان وجود دارد، چرا که تمام کسانی که به ساخت فیلم به هر عنوانی کمک می‌کنند باید مورد حمایت قرار بگیرند. البته درسته که از ترنس مالیک یا از پدرو آلمودوار بیشتر صحبت می‌شود، ولی من به شما اطمینان می‌دهم که نسل جوان سینمای فردا در اینجا حضور زیادی دارند. Mais je peux vous assurer que la jeune génération du cinéma de demain est ici et fortement représentée. به عنوان آخرین سوال و کمی شخصی تر، شما بیش از 1000 فیلم برای تدارک جشنواره و در چند ماه اخیر دیده اید. در این شرایط آیا باز هم می شود تحت تاثیر قرار گرفت؟ آیا فیلم یا مورد مشخصی به یاد دارید؟ وقتی فیلم وودی آلن را در ماه ژانویه دیدم، به هیچ وجه انتظار چنین سطح بالایی نداشتم و این فیلم به خوبی و زیبایی جشنواره را افتتاح می کند. چون این فیلم به ما میگه که باید با زمان خود زندگی کنیم و زیبایی ها را تحسین کنیم. در واقع ما هم همیشه تلاش میکنیم که به این امر برسیم که مردم خوشنود باشند و طعم خوشبختی و سخاوتمندی را در هنر دوباره بچشند. و چون ما در هنر سینما هستیم، برای ما ساخت فیلم مهم است، ساخت حال و آینده. من فکر میکنم فیلم وودی آلن خیلی بامزه، بسیار تکان دهنده و به خصوص شاعرانه است و برای من مثل یک هدیه بود. میدانستم که پس از موافقت رابرت دونیرو به ریاست هیئت منصفه جشنواره خوبی را پیش رو خواهیم داشت. با سپاس از شما برای شرکت در این برنامه. برای اطلاع از مهمانان برنامه بعدی و طرح پرسش‌هایتان می توانید به وبسایت یورونیوز بخش برنامه سخن من مراجعه کنید.